این شمر کی بوده؟ یه عمر نماز میخوند، یک دانه نماز قضا نداشت، یک ساعت روزه قضا نداشت، شب تا صبح سرش رو سجاده بود. شما از شمر نماز خونتر پیدا نمیکرد. یقش بسته بود، ریش داشت، تسبیح داشت، نماز داشت، مهر داشت تو جیبش. شد شمر که قلب شیعه را سوزانده، هی نسل به نسل خلق را گریانده. در مورد او مورخین میگویند یک عمر نماز مستحبی خوانده. شمر لعین که راه را کج میرفت، از روی هوا و از سر لج میرفت، در سابقه اش جهاد و جانبازی داشت، با پای پیاده دائما حج میرفت. این شمر که پای و پایه اش لنگیده، از حرص بهشت کله اش هنگیده، در لشکر حضرت علی در صفین ضد پدر یزید می جنگیده. یه زهد و خوی ایمانی داشت، تأکید عمیق بر مسلمانی داشت. شمر اهل شراب و رقص و کنسرت نبود، یک پینه اصل روی پیشانی داشت. خدایا ما را عاقبت به خیر بگردان.